صد ناله شبگیره، صد صبحی بلاخیزه، صد آه شررریزه، یک شعر دلاویزه. در عشق و هوسناکی دانی که تفاوت چیست؟ آن تیشۀ فرهاده، این حیلۀ پرویزه. با پردگیان برگو کین مشت غباری من، گردیست نظر بازه، خاکیست بلاخیزه. هوشم برد ای مطرب، هوشم برد ای مطرب، مستم کند ای ایساقی، گلبانگ دلاویزه، از مرغ سحرخیزه. از خاک سمرقند ترسم که دیگر خیزد، آشوب هلاکوی هنگامه چنگیزه. مطرب مطرب غزل بیت از مرشدی روم آور، تا غوطه زند جانم در آتش تبریزه.